وی این هم 100 بود. وی او چنده؟ 150. پی او 150. دیوتی سایکل چند بود؟ پی او 150 دیوتی سایکل 1/3. دیگه چی بود؟ خب پریکان سویچینگ اف اس 20 کی 20 دیوتان 3. خب دیگه آی ال بود. پی او هم میشه 1.5 اینجا بنویس ولی میخوام چیز باشه. پی او تقسیم بر وی این بزرگ کوچیک حواستون باشه من یه جا نمیست. خب وی او هم که داریم، آی ال هم نوشتم. حالا ال من میشه چی؟ وی این ضرب در دی تقسیم بر چند درصد اونجا فرض کردیم؟ 30% بود. 3/10 ضرب در آی ال ضرب در اف اس. این از ال من درسته. این خب راحت بگیر بخوابی دیگه. سی بود چی؟ سی بود آی او ضرب در دی تقسیم بر حالا اف اس ضرب در 1% گرفتیم یا 5%؟ 1% ضرب در وی او. درسته؟ خب این عددهایی که به دست آوری درست بود. من اینو ذخیره کنم به حساب. خب آی او رو تعریف نکردیم. آی او میشه پی او تقسیم بر وی او. درسته بچه ها؟ خب چند گفتی؟ 3 میلی گفتی؟ البته ایشون اشتباه گفتی. شما اشتباه گفتی؟ نه الو گفتی 3 میلی. الان بودن 4 میلی. همین تقریب زدی. خب با به سمت بالا تقریب بزنید. سی هم شده 11. درست. اینجا یکی طلاق نمیگیره. خب چی میمونه دیگه اینجا ما باید بزنیم؟ خب این الان مقدار ال و سی میریم توی بخش پلکس. پلکس رو باز میکنیم. دیگه میشه بارمی. قاعدتا مثل نرم افزاری باید یه فایل بزنیم نیو بزنیم. این هم مثل همون نیو مدل میزنیم. اینجا صفحه اصلیش اینجا بود. درسته بچه ها؟ خب ما چه چیزایی میخوایم؟ منبع. من تو این قسمت الکتریکال سورس منبع دیسی میاریم. حتی این منبع دیسی ثابته. میتونیم منبع دیسی کنترل شدن بیاریم که این از خروجی عدد رو میگیره. یعنی از ورودی تابع دیگه میشه عدد ولتاژ هر این منبع رو میگیره.
ولتمت میخوام، ولتمت میاریم، آمپرمت میارم. قسمت های پسیو مقاومت و سلف و خازن. پسیو دیگه ای میخوایم؟ یه همه چی داره اینجا دیگه. دیود میخوایم، بعد حالا هرچی اینجا ماسفت میاریم. خب اینجا کنترل آر بزنی رو هر المان میچرخه. کنترل آر چرخه. چی؟ میچرخه. آره من با دیسی کنترل شد. آره حالا قرار این وریفای کنیم نه نیاز ما این از خروجی به این بریم. ما هم میتونی اینجا عدد بذارید، مثلا بذارید اینجا 20 توش هم اون یکی هم بذارید. این حالا خود کنترل پذیر بیشتر. خب کنترل آر بزنیم. این مقاومت خروجی، اینم خازن. این من آخرش یادم بندازید که اینو چجوری اکسپورت شکلشو در بیارید. اینو یادم باشه این از این چجوری عکس بگیرید. خب مثلا در این حد مثلا بعضی مقالات حال ندارن شماتیک بکشن و اینا، میان عکس همین میذارن. چیز جالبی میشه. خب اینم یه روتیت میکنم که این علامت مثبت سمت بیرون باشه. چی باید بیارن؟ مثلا اسکوپ باید بیارن ببینیم اینا چه وضعیته. اینم اسکوپ رو هم داریم میارن. خب باید پالس این کلید رو فراهم کنم دیگه. برای اینکه پالس اینو درست کنم یه آدم قسمت کنترل سورس PWM میتونم بیارم، چیزم میتونم بیارم، یه مثلثی میتونم بیارم. خب با یه عددی مقایسه کنم، عدد اینجا کانستنت اینجا هستش که دید سایکل منه، و قسمت لاجیک باید بیارم که اینو با هم مقایسه کنه دیگه. درسته؟ خب این اگر بیشتر شد مقایسه کنم اینو با اینم با این. خب برم داخل این ماکسیمومشو مینیمومشو میذارم 0، ماکسیمومشو میذارم 1، یعنی در نره من مثلثی من بین 0 تا 1 باشه. فرکانس سویچینگ هم اینجا میذارم 20 بود دیگه. خب ببین عددهایی که اینجا میذاری دو حالت داره، میتونی هم مستقیم اینجا عدد بذاری هم میتونی پارامتری بذاری. من الان پارامتریش میذارم، عددیش که دیگه عدد میذاری، پارامتری میذاری fs. خب fs میذاری اینجا. این چیه؟ این دیوتی سایکل منه دیگه، میذاری دی. خب بعد اینو میذاری یه این مقدار این ال هم میذاری ال، مقدار سی آر. خب اینو باید به این وصل کنم دیگه. یه راه هست مستقیم وصل کنی، یه راه هم هست که میتونی از این گوتو فرام استفاده کنی. گوتو فرام داره گو فرام اینا گوش میاری. خب پی دبلیو ام اسم میذاری دیگه، اسم چیز خاصی نداره. دوتاش هم یکی باشه. پی دبلیو ام اینجا اینا هست دیگه، گلوبال باشه چجوری باشه اینا حواستون به این باشه. الو سلام زنگ میزنم مرتضی.
حالا آره سرکلت نمیدونم تمام شد بریم. خب این بیایم ال سی آر چیزیمون نداشته باشیم سوالی نیست. خب این سیمولیشن پارامتر استارت تایم استپ یه ثانیه هم تمام. اوکی میتونی از اینجا سیمولیشن استارت بزنی، هم جلوش هم نوشته میان برش کنترل تیه. کنترل تی میزنیم، کنترل تی دیگه چی؟ دیگه این پارامتر تعریف نشده. این پارامتر با کجا تعریف کنیم؟ باید بیام تو قسمت سیمولیشن پارامتر میشه الان مقدارا رو اینجا تعریف میکنیم. میریم داخل مطلب چیزایی که نوشتیم میاریم اینجا کپی میکنیم. من باید ترتیب اینا رعایت کرده باشه. اوکی خب کنترل تی دیگه آرم تعریف نشده. خب آر مساوی است با وی او به توان 2 تقسیم بر پی او. اوکی حالا مطلبی رو رام کنیم ارور نمیده. عددا رو برم داریم میاریم داخل فلکس کنترل رانش میکنیم. 150 باید میداد دیگه درسته؟ اینم از 150 درسته. اینم حالا ریت بشن. خب مقدارش چقدره؟ ببین اینجا این چیز هست این دوتا عدد چیز بالا هست. نگاه کن اینو بزنی دوتا چیز میاره عمودی میاره که میتونی بین این دوتا بعضی چیزها رو ببینی. کلیک کن اینجا میتونی THT رو ببینی، RMS ببینی، میانگین ببینی. میانگین شده 140 از این همون 150 تقریبا. خب این از 150 جریان سلف همون چطور؟ این هم جریان سلف دیگه. این هم جلو بینه میذارم بین دو تا قله. حالا اوریج میگیرم 1.5 درسته؟ تا سال نیست راحت بود. اوکی خیلی این الان درست شد. حالا باید بریم قسمت اسمال سیگنال ببینیم اون چجوری. اینجا میام تعریف میکنم یه از اینجا دیگه نمیشه پارامتری بریم دیگه، باید متغیری تعریف کنیم. حالا قبل از این متغیر من ماتریس A رو می‌نویسم A مساوی است با اون چی بود اولیه؟ درای اول دومی صفر 1 منهای B تقسیم بر L بود. درسته؟ اولی صفره؟ یه اصلا دیگه به اعتماد نمیکنم من اشتباه میگم. منفی 1 من تقسیم بر اوکی. خب دومی چی بود؟ 1 منهای B تقسیم بر تو بیا جلو کنترل پذیری بیشتره. اینجا اون عقب سی اینجا بود منفی 1 تقسیم بر آر کفلت روشنه سی. درست شد؟ خب اینا رو هم یه خورده میبرم جلو.
بیام توی ستون. B1 من چی بود؟ BO تقسیم بر L منفی آی L تقسیم بر C. B2 من چی بود؟ تقسیم بر L صفر. این B2 واسه چی بود؟ واسه دیوتی سایکل بود؟ وی این خب وی این B1 واسه دیوتی بود دیگه. خب اینه. خب اینجا باید پارامتری تعریف کنیم از اینجا به بعد دیگه. به خاطر برای اینکه پارامتری بتونیم تعریف کنیم باید بنویسیم سیم همه پارامترها D C L وی این وی او R آی L. یه چیزی من تعریف کرده باشیم قبلش هم هر چی هست رو حساب کرده رو کلیر آل میزنم. حله خب این ماتریس A سفتی بگم الان منفی اینم B1 اینم B2. اوکی. الان بیام GVD رو حساب کنم. GVD من چی بود؟ C بود. C من میشد 0 1 ضرب در معکوس اینورس S ضرب در I منهای A ضرب در B1. درسته؟ باید اینجا S هم بهش اضافه کنم دیگه. S هم نمیشه. I هم میشه یه ماتریس قطری که همش یک دیگه. به خاطر همین می‌نویسم I میشه I اینجوری می‌نویسم. درسته این؟ نظر شما چیه؟ شما فامیلتون چیه؟ آره نکاری خیلی عالی. اینم GVD. این چیز جا نمونده درسته؟ خب بریم GVD رو بریم حساب میکنم. خب اینم از GVD رو حساب کرد. همش هم شد پارامتری. این مقدار GVD هست. خب حالا GVD رو حساب کنیم. GVD مساوی است با همین بالاییه. فقط فرقش چیه؟ B1 میشه چی؟ B2. درسته؟ خب اینا رو حساب کنیم. الان اینا پارامتریه. میخوام بهش عدد بدم. باید اینو کپی کنم. Shift N Ctrl C میبرم خط آخر این میذارم. اسمش رو یه عدد میذارم G V این مطلب بزرگ کوچیک میفهمید درسته؟ ویدی میذارم. خب GVG هم دارم میارم میرسم GVG این تمام پارامترهایی که اینجا هست و این بالا نوشتم. تنها چیزی که توی اینا هست این بالا نیست اسه.
خب باید اس رو اینجا بهش بگم که آقا اس میشه چی؟ در اون ترانسفر فانکشن میشه یه حالت چی میگم بهش کانتینیوس. باید اس رو بنویسم اس مساوی است با تی اف که بدون این جی وی دی تابع تبدیل اینجوری می‌نویسم. بخواید اس رو تعریف کنیم تابع تبدیلی بار اینجوری می‌نویسم. حالا من میام این جی وی دی رو حساب نکرد. جی وی دی جلوش چیز داره. این قرمز بذاری کنارش این تا اینجا راه میکنم دیگه بعدش نمیدونم. خب این جی وی دی هست این هم جی وی دی تابع تبدیل هم هست درسته؟ خب این الان به نظرتون درسته؟ مشکل نداره؟ آره درجه 4 شد. برای اینکه درجه 2 بشه یعنی صفر و قطبایی که رو هم هستن این حذف کنه میاد اینجا می‌نویسی چی؟ مین ریه. این چیکار میکنه؟ اونا که رو هم افتادن رو حذف میکنه. نگاه کن درست شد؟ آره درست شد. چی؟ همین جی وی دی ناگ جلوشه همین مبارته داخل این پرانتز یه کد دیگه درست شد؟ خب این از مین ریه این صفر قطبایی که رو هم افتاده رو کنسل میکنم. خب حالا بریم اینجا اینو ببریم داخل الکسی. کنترل ال بزنم برم ترانسفر فانکشن بیارم. ترانسفر فانکشن کجاست؟ تو قسمت کانتینیوسه. کنترل کانتینیوس ترانسفر فانکشن برم داره میاد. اسمش چی بود؟ جی وی دی. فعلا الان جی وی دی رو بیارم استپ استپ بریم جلو همه رو با هم نگیم. جی وی دی دابل کلیک میکنم تو اینجا ورک اسپیس مقدارش اینجا میاره نام میشه صورت ضرب صورت کلیک میکنم کپی میبرم اونجا ترانسفر فانکشن کنترل بی میزنم درسته؟ این صورتش اومد. حالا میمونه مخرج میبندم دنو میزنم کپی همین مراحل واسه مخرجم اعمال میکنم. درست شد؟ اوکی این از حالا باید جوابی که این قسمت مدار قدرت میده با این قسمتی که بلوک دیاگرامی میده برابر باشه. برای اینکه تست کنیم که این جوابا یکسان هستن یا نه باید چند تا چیزی میتونیم اینجا تغییر بدیم. یکی ورودی های ما وی این بود یکی دیوتی سایکل بود. بیام دیوتی سایکل رو توی زمانی که مدار به حالت استدی استیت رسیده الان اینو باز کنم استدی استیت دیگه مثلا اینجا دیگه هست دیگه هر عدد مثلا من رو نیم میذارم یه تو زمان تی مساوی نیم ثانیه به حالت ماندگار رسیده درسته. میام توی تی مساوی منفی تی مساوی نیم ثانیه یه مقدار کوچیکی نسبت به این دیوتی سایکل به اینجا اضافه میکنم. خب برم الان یه استپ بردارم بیارم اینجا هم سرچ کنی میاره استپ میاری جمع میاری سام. خب الان من میخوام یه کوچولو دیوتی سایکل بیارم تو زمان تی مساوی نیم ثانیه از مقدار صفر برو به مقدار دیوتی سایکل هم 33% بود دیگه 1/100 حدوداً 1/10 میشه 3%. حالا من
فعلا 1 میذارم، 100 اضافه کن به لیت ساعت. حالا نگاه کنید، من این میخوام بیارم، هر چیزی اونجا اتفاق افتاده رو باید برداری بیاری اینجا به این اضافه کنی. اما اینجا یه نکته است، ورودی اینجا دیهته، دی نیست. به خاطر همین باید مقدار دیسیش رو ازش بگیری، مقدار ایسی رو به این بدی. درست شد؟ و در نهایت جوابی رو که میده اگه میخوای با این مقایسه کنی، باید جمع مقدار دیسی این خروجی کنی. مقدار دیسی خروجی چی بود؟ 150 بود دیگه. حالا من که دقیق تر رو چیز کنم، میرم از روی نگاه میکنم، میانگینش رو نگاه میکنم، 149,942 149,942. درسته؟ اینو میام با این مقایسه میکنم، با این جمع میکنم. حالا این دوتا رو باید روی اسکوپ بکشم که واقعا دیده بشه دیگه، یعنی تو دو تا اسکوپ جدا بکشم که نمیشه دقیق چیز کرد، بررسی کرد. بخاطر همین میام از اینجا مالتیپلکسر میارم که چند تا سیگنال رو میکنه یه سیگنال. اینو با اینم با این، و در نهایت اسکوپ رو میدم به خروجی مالتیپلکسر. اینجا سوالی نیست که من رانش میکنم. جواب رو همه نمیشه اینجا الان چیزی بود، با بریم گذراش هم بریم. یکی هم این نشون میده فعلا درسته. این اوریج گیری همینه دیگه. ببینید اصلا اوریجمون سبزی میشه قرمزه دیگه. خب اینجا هم یه دقت کن، اینجا که وقتی استپه میاد یه آندرشوت میزنه. این آندرشوت نتیجه صفر سنتر است. یه مقاله بود، یه بیسی رو داده بود و ایده اصلیش این بود که این صفر سمت راست رو حذف کرده. من ادعا کرده این صفر سمت راست رو حذف کرده بود، چاپ هم شده تو پاور الکترونیک. این باسی توی ازشون پاور الکترونیک چاپ شده. بعد حدوداً 4 سال بعد یکی از ایرانی دانشگاه کنم رجایی یکشم مالکش داره اومدن اثبات کردن که نه، این صفر سمت راست داشتیم. چیزی مقاله کلا ایده اصلیش میده زیر سوال. حالا یکی از چیزایی که اومده بودن نشون داد وریفای کرده بودن، اولا که اسمال سیگنالش نوشته بودن فکر کنم، مرحله دومش این که اومده بودن شبیه سازی کرده بودن، این آندرشوت زده بود. این آندرشوت زیر سمت راست. الان اینجا من بیام زیرو مپ زد مپ زیرو مپ زد مپ بکنم زد مپ جی وی این مکان پورت با صفرها رو ما میدیم ثبت کنیم. زدیم یه بیزی این صفرها رو میبینید اینجا، این صفر سانتر هست. این کار رو خراب میکنه. اوکی، حالا بریم جی وی جی رو امتحان کنیم. خب یه بلوک دیگه میاریم، جی وی جی از فکر نشدی اوکی، بریم جلو. نه ناراحت نباشید، یه ساعت اینجا وقت بذارید، اونجا وقتتون کمتر میفته. این چیزایی هم که من میگم زحمات 3 سال بررسی و تلاش خودم بوده، الان میام بهتون اینا رو یاد میدم. خب الان برم جی وی جی رو چیز کنم، جی وی جی رو بیارم. خب جی وی جی کجاست؟ خب نام کپی
کنترل وی، کپی، کنترل وی. اوکی. اینم باید بیام جمع کنم با این خروجی دیگه، درسته؟ و اینجا باید 3 تا کنم. مثبت. اوکی. خب اینا رو کافی شد، یه خود اینا رو درستش کنم. این اسما اگر اذیتتون میکنه، اسمایی که زیرش نمیشته، خب من بعضی موقع اینا رو حذف میکنم، اینا میذارم فرمت رو بزنی، این شونی رو برداری، اسم زیرش هم میده، خود تمیزتر میشه و دارم بهترین کنم چیکار میکنم. میام وی اینمو یه وی این حتی بهش اضافه میکنم. خب اینجا تو چند ثانیه رسیده حالت ماندگار دیگه، مثلا 6 تا دیگه اوکی دیگه، 6 تا میشه تو نمیتونم تمام شده این چیزا. میام اینو 6 تا میذارم، 6 تا مقدار وی اینم 100 بود. من 2 واسه بزنم. این بغلا این جای تیک داره، اینا اگه بزنی این زیرش میاره، میگه آقا تو تایم 6 تا شده 2. اوکی اینا هست. خب همینو هم دارم میارم اینجا، البته AC ها شد، DC ها شد دیگه نمیارم، میارم اینجا اضافه میکنم و الان باز رو میکنم باید جواب یکی باشه. این سوالی نیست؟ یکی هم باز مشخص نیست، باید بریم جلو ببینم یکی هست نه. 6 تا جواب یکی. باز ببینیم آندرشوته هست، اینجا دیگه نیست چون این GVDA نداشت صورت صفر. خب این یعنی باید چیز کنید، شبیه سازی. توی قسمت گزارشکارتون هست گفته بلوک دیاگرامی رو با مدار واقعی چیز کنید، مقایسه کنید. خب اول میاد این بلوک دیاگرامی میشه، میاد اینا رو انجام میدید، مدار هم انجام میدید، اینجوری میز اسکوپ میذارید، میگید آقا اینا رو هم افتادن، باید رو هم بیفته. یعنی اگه روی این یه کوچولو این جلوتر بیفته، اینا مثلا این قله این از این بیفته جلو یا دیسی تش بیاد بالا، این اصلا یکی نیست، این اشتباه. یه منفی مثبت یه چیزی اشتباه گذاشته که این به اشتباه رسید. خب